سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ اگه ویدیوها رو کامل نگاه کرده باشید راجع به آینه ها، راجع به سایه نیم سایه، راجع به مسائل آینه ها همه رو ما مطالب و کامل گفتیم. امروز میخوایم یه جمع‌بندی کوچیکی از فصل 14 داشته باشیم. شما آماده بشید برای امتحان میان ترمتون. پس ویدیو امروز جزو ویدیوهای بسیار مهمه. حتما چند بار نگاه کنین، حتما مسئله هاشو بنویسید و حتما خودتون حل کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموشتون نشه. بریم شروع کنیم. آماده ایم؟ بچه ها اولی راجع به سایه نیم سایه از چندین بار برام کامنت گذاشته بودید که از این بیشتر تمرین براتون حل کنم. میگه جسمی به طول 2 سانتیمتر یعنی آبی بچه ها 2 سانتیمتر در فاصله 10 سانتیمتری از یک منبع نور نقطه‌ای. منبع نور نقطه‌ای یعنی سایه به وجود میاد اگر فاصله پرده تا جسم کدر 30 سانتیمتر باشه. فاصله پرده تا جسم کدر یعنی کیو منهای پی برابر هستش با 30 سانتیمتر. میخوایم طول سایه رو چیکار کنیم؟ پیدا کنیم. بچه‌ها فرمول ما این بود آ' به آب مساوی هستش با کیو به روی پی. توی این فرمول میذاریم. البته پایینش نوشتم شکل، یعنی اگر یه شکل ساده براش رسم کنین خیلی برای خودتون بچه‌ها فهم سوال راحت‌تر میشه و بهتر حلش میکنین. حالا اینجا من دارم براتون حل رو می‌نویسم. آ' به پریم رو نداریم، آ رو داده 2 سانتیمتر. بچه‌ها پی رو داریم 10، کیو منهای پی 30، پس کیو مساوی میشه با 30 به علاوه پی که 10، یعنی کیو من میشه چقدر؟ 40. پس به جای کیو میذارم 40، به جای پی میذارم 10. اول صفرا رو ساده میکنم، بعد طرف این وسطین که بکنیم آ پریم به پریم میشه 2 ضرب در 4 یعنی 8 سانتیمتر. یادتون هست قبلا هم گفتیم که اگر تمام واحدها یکسان باشه چه سانتیمتر چه میلیمتر نیازی اینجا توی این مسئله ها به تبدیل واحد نیست. هم واحد بودنشون بچه ها خیلی مهمه. از اینجا ما طول سایه رو چکار کردیم؟ پیدا کردیم. اگر خواستید یه شکل خیلی ساده هم برای خودتون بکشید منبع نور نقطه‌ای رو میذاریم. اینجا جسم کدره، پرتوهای نور طبق قضیه یا نظریه نیوتن به خط راست منتشر میشن. آ پریم به پریم میشه طول سایه‌مون. این فاصله منبع نور تا جسم کدر 10 بود. خود سوال فاصله جسم کدر تا پرده یا سایه رو به همون 30 داده بود، یعنی این کیو منهای پی و این چیه بچه ها؟ پی. از اینجا خیلی راحت براش آ پریم به پریم رو چیکار کردیم؟ به دست آوردیم. این شد اولین مدل و مثال از چی؟ پیدا کردن طول سایه. امیدوارم اونایی که نیاز داشتین ازش استفاده کرده باشین. بچه‌ها دومین چیزی که میخوام امروز براتون بگم راجع به رسم پرتوهای بازتاب تو آینه‌های کروی. رسم پرتوهای بازتاب رو دیگه یادتون هست. اولین کاری که میکنیم بچه‌ها ما همیشه نوع آینه رو تشخیص میدیم. میگیم خب اگر که سطح فرو رفته ما صیقلی باشه و آینه باشه و سطح برجسته جیوه‌اندود یعنی هاشور خورده باشه، این آینه میشه آینه مقعر یا کاو. این خیلی مهمه که اینو تشخیص بدیم. وقتی تشخیص دادیم حالا باید بیایم ببینیم چه اتفاقی افتاده. پرتو تابش پرتویی بود که فلزش به سمت آینه کشیده میشد بچه‌ها. الان این پرتو تابش من نه موازی تابیده، نه از کانون عبور کرده و نه از مرکز. پس سه حالت خاص نیست. پس حالت چیه؟ کلیه. آها آفرین. در حالت کلی اولین کاری که انجام میدیم نقطه تابش رو میایم به مرکز آینه اتصال میدیم. خط عمود در آینه های کروی خطی بود که نقطه تابش رو به مرکز اتصال میداد. الان این پرتو تابشه، اینم خط عموده، پس این میشه زاویه تابش. هم اندازه با زاویه تابش شما زاویه بازتاب رو میکشید و بعد در نهایت پرتو بازتاب رو رسمش میکنیم. پس این شد حالت کلی در رسم پرتوهای آینه مقعر. همیشه آی با آر تو این حالت چیه بچه ها؟ برابر.
اما حالت بعدی که بهتون داده اگه نگاه کنیم بچه سطح فرو رفته جیوندود شده. یعنی سطح فرو رفته ما دیگه آینه نیست، جیوندوده و سطح برجسته یا برآمده صیقلی شده آینه. یعنی آینه من نوعش میشه آینه محدب یا پوشت. حتما توی هر امتحانی، هر سوالی نوع آینه رو خیلی دقت کنید. خب من میگم اگه پرتو موازی محور اصلی بتابه به آینه مقعر، کاری که میکنم اول پرتومو نقطه تابشش رو به کانون اتصال میدم و بعد از اون بچه بازتابشش رو رسم میکنم. پس اتصال دادم به کانون. چرا این کار رو میکنم؟ چون بچه این دفعه کانون در پشت آینه است و نور نمیتونه از آینه که جسمه که داره عبور کنه. امتدادش رو اتصال دادیم که ببینیم حالا در چه راستایی پرتو باید کشیده بشه. دومی برعکس اینه بچه ها، پرتو تابش شما طوری داره میتابه به آینه محدب که وقتی امتداد میدید میبینید میرسه به چی؟ کانون آینه محدب. بچه ها حواستون باشه نور چون از آینه عبور نمیکنه نقطه تابش رو پیدا میکنیم، در نقطه تابش پرتو رو بازتاب میکنیم، میگیم چون امتدادش رسیده به کانون پس از نقطه تابش موازی محور اصلی باید برگرده. این شد تابش و این هم بازتابش که موازی محور اصلیه. سومین پرتو ما بچه ها، پرتو داره به مرکز آینه محدبمون میرسه. البته خود پرتو باز نه، امتداد پرتو. کلا بچه ها آینه محدب همیشه با امتدادا سر و کار داره چون همه چی یعنی همه اجزاء آینه در پشتش قرار گرفته. به این ترتیب من میگم وقتی امتداد پرتو من میرسه به مرکز آینه میدونید که در واقع مثل وقتی میمونه که نور به طور عمود تابیده شده و روی خودش بازتاب میکنه. پس در همون راستا ولی جهت مخالفش برگشت پیدا میکنه. پرتو تابش امتدادش رسید به مرکز، بازتابشش روی خودشه. خب تا اینجا اینا رو گفتیم بچه ها، چیزایی که فکر میکنیم شاید شماها بیشتر ایراد داشته باشین و داری میگیم. بهتون گفتم بچه ها حتما تو کامنت ها بنویسین چه چیزی رو احتیاج دارین که ما اون رو بیشتر بتونیم باهاش بررسی کنیم و مطالبی رو بگیم که شما بهش نیاز دارین. بعدی بچه ها سوالمون میگه که در یه آینه کاو به شعاع 80 سانتی متر، حتما بچه ها خط بکشید آینه کاو یعنی چیه؟ مقعره. شعاع آینه رو داده به همون 80، یعنی من می نویسم آر مساوی هستش با 80 سانتی متر. جسم رو گفته در فاصله 20 سانتی متری از آینه قرار میدیم. میدونید فاصله جسم تا آینه بچه ها با پی نشون داده میشه. میگه فاصله تصویر تا آینه رو پیدا کن و شکل رو هم برام چیکار کن؟ رسم کن. بچه همیشه با داشتن شعاع آینه کاری که میکنیم کانون رو به دست میاریم. یعنی شعاع رو نصف میکنیم، 80 تقسیم بر 2 حاصلش میشه 40 سانتی متر. این شد فاصله کانونی یا کانون آینه. برای پیدا کردن تصویر دیگه شما میذارید تو فرمول 1/π به علاوه 1/Q مساویه با 1/F. با رنگ‌های مختلف بنویسم بهتر ببینید و متوجه بشید. پی من که 20 بچه‌ها میذارم. کیو که ندارم خودش علامت سوال دایره مربع نمیذاریم. افمونم که شد چی؟ 40. بازم تبدیل واحد نمیخواد چون همه بر حسب سانتی متر. معلوما یه طرف باشه، مجهولامون یه طرف، یعنی 1/20 میبریم پیش 1/40. چون رفته اون سمت علامتش قرینه میشه، مخرج مشترک میگیریم. میگیم که بین 20 و 40 مخرج مشترک 40، این در 2 ضرب میشه، پس میشه 1/2 -1/40. یعنی بچه ها کیو شد -40 سانتی متر. اگر اینجا از شما نوع تصویر رو بخواد فوری میگین چیه بچه ها؟ یادتون هست
میگفتیم وقتی که کیو منفی شد حتما تصویر من یک تصویر مجازیه. آفرین به شما. خب همه کاری کردیم، هرچی خواسته بود پیدا کردیم. تنها چیزی که باقی مونده اینه که شکلش هم بکشیم. بچه برای رسم شکل حواستون باشه که شما باید اول کانون مرکز رو مشخص کنید و بعد فاصله جسم تا آینه یعنی پی رو معلوم کنید و از روی اون بیاین تصویر رو بکشید. پس من اول یه محور اصلی رسم میکنم. آینم آینه کاوه، حواسم باشه. اینجا بچه ها کانونه که 40 به دست آوردیم، اینا رو میذاریم. رأس آینه بچه ها همیشه مبدأ یا همون عدد 0 ماست. سی هم که بچه ها 2 برابر یا اندازه شعاعه که 80. چیزی که به من نشون میده جسم رو کجا قرار بدم پیه. بچه ها توی این سوال گفته بود پیو بگیر، فاصلش رو 20. پس من به پی نگاه میکنم، اصلا به کیو کاری ندارم. شما پی رو هر جایی که مسئله داده بذاری درست حل کنی، کیو درست در میاد خودش. ما توی کشیدن شکل فقط به رأس آینه، کانون آینه، مرکز آینه و اندازه پی کار داریم. الان پی 20 یعنی یه جایی بین 0 تا 40 بین رأس تا کانون میذاریم. مثلا اگر پی 30 بود بچه 30 بودم همینجا، اگه 60 بود بین F تا C، اگر 90 باشه دورتر از C. هی مقایسه میکنید پی رو با این اعدادی که داریم. خب اسمش رو میذاریم آبی. همیشه 2 تا پرتو رسم کردیم. یه دونه از نقطه A موازی محور اصلی چجوری بازتاب میکنه؟ از کانون میگذره. دومی رو هر جوری که شما دلتون خواست میتونید از کانون عبور بدید، میتونید از در واقع مرکز عبور بدید یا حالت کلی بتابونید. این انتخاب شماست که کدوم براتون راحت تره. من از مرکز میتابونم به رأس آینه و ادامه میدم که حتما پرتو من به آینه بخوره بچه ها. چون از مرکز گذشته دوباره روی خودش بازتاب میکنه. میبینیم پرتوها در جلوی آینه واگرا شدن، دارن از هم دور میشن. پس مجبوریم که بریم در پشت آینه امتداد بدیم پرتوها رو، ببینیم کجا به هم میرسن. جایی که پرتوهای بازتاب هم و قطع میکنن میشه محل تشکیل تصویرتون. اسمش هم قرار میدید آفرین بپریم. پشت آینه رفته، حتما خدچین باشه. یادتون نره همه چیز در پشت آینه مجازی و خدچینه. تصویرتون مستقیم، مجازی، بزرگتر و در پشت آینه است. کاربردش هم اگه یادتون باشه در دندان پزشکی بود. بچه ها حتما این تمرینای امروز رو خوب چندین بار روش کار کنید و بنویسید، حل کنید که مطمئنم با این کار امتحان میان ترمتون رو عالی میدین. خسته نباشین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.